सयार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मने तू मेरा ते मैं तेरे यार हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया। سلام، خوبی؟ حالتون چطوره؟ بالاخره فرصت پیدا کردی؟ همیشه بهونه میاری. آره، خب درست گفتم دیگه. خیر باشه. آره اونم خوبه. کی؟ اون فیصل که جشن عروسیش رفتی؟ انا لله و انا الیه راجعون. که؟ چطور؟ خدا رحمتش کنه. همش بازی تقدیره. چی؟ به کوثر؟ نه بابا، شما که میدونی هنوزم رویای اون تو سرشه. چشمش از عشق اون کور شده. ببین فاز، اون خواهرمه. من خیلی خوب میشناسمش. باشه، من از قول شما باش حرف میزنم، ولی بعداً خودتونم باید حرف بزنیم. شما چه میدونین که من چقدر نگران کوثرم؟ آره بابا، 100%. مواظب خودتون باشین. خداحافظ. سلام عزیزم. فرصت پیدا کردی؟ از کی دارم بهت زنگ میزنم. اینجا جونم داره در میاد، ولی تو اصلا به فکرم نیستی. بی خیال دختر، تو که میدونی چقدر سرم شلوغه. آره، تو همینطور مشغول باش تا یکی دیگه بیاد منو با خودش ببره. همچین چیزی نمیشه. من بیا مراقب همه چی هستم. مگه کی منکر شدم؟ ولی اقدامم نکردی. فقط من دیوونم که الکی به عشق تو اینجا منتظرم، ولی تو اصلا به فکرم نیستی. ای بابا، من به فکرت هستم، فقط به فکر تو هم. خب بگو آبجی کجاست؟ رفته خونه همسایه. عالیه، این خیلی خوبه. پس فرصت داریم که با هم حرف بزنیم. نه خیر، فرصت نداریم بهاج. میدونی آبجی چی میگه؟ میگه سن دختر مثل خورشید دم غروب میمونه. یه بار اگه غروب کنه دیگه همش تاریکیه و تاریکی. ولی آبجیت اینو نگفته که بعد از غروب خورشید ماه در میاد که با نور زیباش همه رو محاصره میکنه. آره، اینو که درست میگی، ولی کی به آبجی اینا رو بفهمونه؟ میدونی امروز
داداش فؤاد زنگ زده بود. یه لیوان آب بده. فؤاد زنگ زده بود. دارم با تو حرف میزنم کوثر. میشنوم. ببین، من خواهرتم. من صلاح تو میخوام. میفهمی دارم چی میگم؟ اگه میخواین در مورد ازدواج حرف بزنین نمیخوام چیزی بشنوم آبجی. باید بشنوی. من تا کی خونه زندگیمو ول کنم و پیشت بمونم؟ بالاخره من خونه زندگی دارم، شوهر دارم، منم واسه خودم رویا و آرزوها دارم. این از مرحمت خداونده که یه شوهر مهربون نصیب من شده که نه تنها مراقب من، مراقب تو هم هست. دارین منت میذارین؟ من سربارتونم. آره برات خیلی متاسفم. اون پسری که 5 سال تو رو معطل کرده از این به بعدم معطلت میکنه. تو هنوزم از عشق اون چشات کور شده. زمان بالاخره بهت ثابت میکنه که داری اشتباه میکنی. به هر حال فردا فیصل دوست فؤاد داره میاد. چند سال قبل ازدواج کرده بود ولی همسرش فوت کرده. میخواد دوباره ازدواج کنه. خیلی آدم خوبیه. پولدارم هست. فردا حاضر. با یه مرد ازدواج کرده ازدواج کنم؟ و حاجم تو کانادا با یه زن خارجی ازدواج کرده. از روی اجبار بوده؟ اجباری نبوده. به طمع پول این کارو کرده. اونم با یه زنی که از خودش بزرگتره. اون ولش میکنه. هیچ وقت اون رو ول نمیکنه. ولی با این کارای اون حتما زنش ولش میکنه. شما منتظر بمونین، من صداش می‌کنم. حتما. من برمیگردم. باشه. راحت باشین. اسمتون کوثره؟ بله. ماشاءالله اسمتونم درست مثل خودتون خیلی زیباست. نمیخواین بشینی؟ ممنون. فکر کنم در مورد من حتما یه چیزایی میدونین. بله. کوثر، من چند وقت پیش شما رو جشن عروسی یه دوستم دیدم و خیلی به دلم نشستی. من رضایت شما رو میخوام بدونم. شما از این وصلت راضی هستین؟
اگه شما راضی باشین منم راضیم. تصمیم زندگی منو آبجین میگیره، نه خودم. این که درسته، ولی شما هم حق انتخاب دارین. شما خوشحالین؟ آقا چرا خوشحال نباشه؟ اگه راضی نبود من از پشت گوشی جواب منفی میدادم. پس منظورتون بله است، درسته؟ 100%. ببخشید. ای بابا ازش به دل نگیریم. ماشاءالله تو خیلی خوشگلی. خسته به نظر میرسی. میخوای استراحت کنی؟ سرم درد میکنه. اشکال نداره. من الان بهت مسکن میدم، بخور و بخواب تا صبح خوب میشی. عادیه که خسته شده باشی، لازم نیست نگران باشی. میخوام استراحت کنم. بله، حتما. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چرا به من زنگ زدی؟ واسه مسخره کردنم؟ خدا رو شکر که فیصل تو اتاق نیست، وگرنه چه فکری میکرد؟ وقتی داشتن واسه زندگیم تصمیم میگرفتن گوشی تو خاموش کرده بودی. شرم بر تو، آدم ترسو. میخوای همینطوری حرف بزنی یا میذاری منم حرف بزنم؟ تصادف کرده بودم، تو بیمارستان بودم. چرا از اول نگفتی؟ اشتباه کردم، باید از ICU بهت زنگ میزدم و میگفتم. معذرت میخوام بهاج. مشکلی نیست. راستی هفته دیگه دارم میام پاکستان عزیزم. اگه بیایم فرقی نمیکنه. اون طوفانی که این همه دیر مانع شده بودم دیگه اومد. از این حرفای ناامید کننده نزن لطفا. تو میدونی که من به خاطر تو میام. اینم بگم که من سوزانو طلاق دادم. ولی بهاج، من ازدواج کردم.
آره میدونم. تو ازدواج کردی. الانم حرف منو با دقت گوش کن. صبح زود تو این هوای سرد اومدی بیرون. سرما میخوری. من چیزیم نمیشه. آدم سخت جونیم. واقعا؟ ولی به نظر نمیرسه. کوثر، من میدونم خیلی به آبجیت وابسته بودی، ولی هر دختری یه روزی باید از عزیزاش جدا بشه. میدونی من وقتی اولین بار دیدمت از همون روز احساس آرامش کردم. اینا همش لطف خداونده. وقتی بین دوتا آدم پیوند به وجود میاره دلاشونم به هم گره میزنه. و گاهی وقتا فقط دلا گره میخوره، نه پیوندا. من نفهمیدم. چیزی نیست. من حالم خوب نیست. میخواستم برم دیدن آبجیم. قراره بره دبی، نمیدونم دیگه کی ببینمش. باشه حتما برو، ولی فعلا بیا بریم داخل. خودم میتونم برم. من دیگه اومدم. همه چی درست میشه. راستی من شنیدم که اون خونه‌شو به اسم تو زده و 3% شرکتش هم بهت سهم داده. به نظر میرسه خیلی دوستت داره. آره، دوست داشتن و اعتماد، هر دوشون دو روی یه سکن. این حرفای فلسفی و بیخیال. میدونی الان کارمون راحت تر شده دختر. ببین تو سعی کن یه جوری ازش طلاق بگیری، باهاش دعوا کن. اونقدر راحت نیست. هر دعوایی یه دلیلی میخواد. اون قبل از به وجود اومدن دلیل خودش همه چی رو درست میکنه. ببین من گفتم که الان اومدم و همه چی هم درست میشه. تو فقط همون کاری که بهت گفتم و انجام بده. اون روز خیلی دور نیست که ما به هم برسیم. نگران نباش. فعلا داره دیرم میشه. آبجی پرواز داره. نمیدونم دیگه کی ببینمش. باشه. اون از کانادا به خاطر تو نیومده. اون دیپورت شده. زنش ازش شکایت کرده. خب چیکار کنم؟ تو این شرایط بذارمش به حال خودش؟ آره؟ کوثر، تو عقلتو از دست دادی؟ تو ازدواج کردی، خونه زندگی داری، الان زندگیت به یکی دیگه وصل شده. تو کنار فیصل داری به خودت هم خیانت میکنی. چرا تلاش نمیکنی حرف منو بفهمی؟ چون من نمیخوام چیزی رو بفهمم. من اومدم اینجا فقط ببینمت، چون نمیدونم دیگه کی ببینمت. خداحافظ. کوثر عزیز دلم، تو از عشق اون کور شدی. باور کن یه روزی پشیمون میشی. آبجی این عشقه مگه نه؟ درست مثل یه ساحل آرومه، ولی وقتی یه بار موج طوفانی بیاد همه چی رو با خودش میبره. کوثر، کوثر،
بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. چی شده؟ سردرد دارم. کوثر، هر وقت من میام نزدیکت حتما یه دردی برات پیدا میشه. 1 ماه شده که ازدواج کردیم. تا کی مثل 2 تا غریبه زیر یه سقف زندگی کنیم؟ لطفاً از اینجا برو. نه خیر، از اینجا نمیرم. دیگه کافیه کوثر. چرا منو راحت نمیذاری ها؟ چرا زندگی رو واسم جهنم کردی؟ تو حواست سر جاش. آره هست. لطفا مثل بچه‌ها رفتار نکن. تو همسر منی، من با تو عقد کردم. من پیشت التماس میکنم فیصل، محض رضای خدا منو راحتم بذار. تو چرا این کارو میکنی؟ اگه من چه اشتباهی کردم؟ باش، تو درست میگی. من از اتاق میرم. از اتاق نمیخوام. چرا از زندگیم نمیری؟ قاضیم قبل از اعدام کردن مجرم آخرین خواستشو میپرسه، ولی این حرف تو منو زنده دفن کرد. تاوان چه گناهی رو ازم میگیری؟ من تاوان نمیگیرم، بلکه سرنوشت داره تنبیهمون میکنه. من که همه چی رو به اسم تو زدم. خونه رو به اسم تو زدم، سهام شرکتم رو به اسم تو زدم. دیگه چی میخوای؟ طلاق. چرا طلاق میخوای؟ دلیلشو بهم بگو. بدون هیچ خجالتی داری این عکس‌ها رو بهم نشون میدی؟ ببینم تو شرم نداری دختر؟ چقدر زن بی احساسی هستی. من برای تو چه کارایی که نکردم؟ چرا بهم چیزی نگفتی؟ جواب بده کوثر، جواب منو بده. من بهت التماس میکنم، اگه بخوای به پات میافتم. منو راحت بذار و طلاقم بده، وگرنه من خودمو میکشم. من بدون وحاج نمیتونم. خیلی وقته که رویای اونو تو سرم دارم، اما وقتی اون به زندگیم برگشت که سرنوشت منو تسلیم تو کرد. اون همه چی رو ول کرده و به خاطر من برگشته. به من رحم کن، منو آزادم کن. چقدر راحت این قضیه رو تمومش کردی. وقتی یکی دیگر رو دوست داشتی چرا تو زندگی من وارد شدی؟ گزینه دیگه ای نداشتم. آها، یعنی من برات گزینه دوم بودم. باشه، تو از من طلاق میخوای نه؟ پس بشنو، من تو رو طلاق میدم. من تو رو طلاق میدم. من تو رو طلاق میدم.
احساس میکنم انگار توی باغ خوشگلم و دارم پا برهنه روی چمنا میدوم. هوا سرده، بارون داره میباره، بوی خوش گلا. میدونی چیه؟ احساس میکنم توی اون هوای سرد با بوی خوش گلا، تراوت اون بارون، همه اونا فقط تویی وحاج. تو زندگی من. وای چقدر عالی. تو شاعرم بودی؟ من دیوونه تو هم. باشه تو لباست عوض کن منم میام. کجا داری میری؟ میرم چایی درست کنم. تا وقتی چایی نخورم نمیتونم بخوابم. الان میام. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ممنون. بیا بخور همشو بخور. چی شده؟ نکنه خوشت نیومد؟ نه خیر اینطوری نیست. خب بخور دیگه. باشه. دلم میخواد همه عمرمون رو همینطوری با هم زندگی کنیم، با آرامش. با من احساس آرامش میکنی نه؟ آرامش.
خوش اومدی. عصر بخیر. عصر بخیر. خوب شد اومدی. خیلی داری کار میکنی، دیگه نمیذارم جایی بری. واقعا امروز خیلی خسته شدم. به استراحت نیاز دارم. ببین وحاج، ببین چه بچه خوشگلیه. من خیلی بچه ها رو دوست دارم. ولی من اصلا بچه دوست ندارم. تو چی گفتی؟ چیزی نگفتم. یعنی منظورم این بود که خیلی خستم، میخوام برم بخوابم. به خاطر عشق تو چه فداکاریایی کردم، ولی تو اصلا. عزیز دلم اصلا هیچی نیست. من فقط خستم و میخوام استراحت کنم. بعداً داستان عشقیمون رو ادامه میدیم. باشه. مرسی عزیزم. الان دختر خوبی شدی. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. چایی. خیلی ممنون.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو اومدی؟ من خیلی وقته که منتظرتم. آخه تا که اینجوری یواشکی همدیگه را ببینیم ها؟ بگو. در این مورد منم نمیتونم فعلا چیزی بگم. تو که میدونی وقتی از کانادا دیپورت شدم واسه یه قرونم محتاج بودم. خوب شد که این دختره دیوونه عاشق و شیفته من شده. خب چیکار میکردم؟ مجبور شدم نقش عاشقا رو بازی کنم. اگه این دختره نبود کی میتونست خرجمونو بده؟ نکنه که تو داری به هم خیانت میکنی؟ آره؟ منو که بازی نمیدی، بگو دیگه. این چه حرفیه که میزنی؟ تو که عزیز دلمی. مگه کسی عزیز دلشو بازی میده؟ آره؟ واقعا؟ آره. پس چرا به کسر نمیگی که به دخترها هیچ علاقه ای نداری و میخوای با من باشی؟ تا وقتی اون حساب بانکی داره ما باید دهنمون رو ببندیم، فهمیدی؟ باشه؟ بریم؟ بریم. باشه. اگه تو حرفامونو شنیدی پس واقعیتم بشنو. آره من اینطوریم. من و هانی با همیم. چی کار میتونی بکنی؟ چی کار میکنی؟ چرا به من دروغ گفتی؟ چرا دروغ گفتی؟ چرا منو بازی دادی؟ من بازیت دادم؟ تو که خودت دیوونه من بودی. یادت نیست؟ به یادت بیار. آبجیم درست میگفت یه روزی بدجوری پشیمون میشی. امروز من بدجوری پشیمونم. فکرشم نمی کردم تو به خاطر پول اینقدر پست بشی، عشق و وسیله و بازی چت کنی. از اینجا برو، از جلو چشم دور شو، از خونه من برو بیرون. چی میگی من برم؟ از خونه خودم برم بیرون؟ عجب. کوثر خانم شما فراموش کردین اینجا خونه منه، خونه تو نیست. آره اگه تو میخوای میتونی بری، در بروت بازه. نشنیدی میگن عشق میسوزونه و خاکستر میکنه؟ تو هم خاکستر شدی. تو خودتو به خاطر عشق من سوزوندی عزیزم. کی بهت گفته بود که عاشقم شی؟ من که نگفته بودم. این تو بودی که مثل دیوونه ها هی دور و برم میپلکیدی. ولی میدونی واقعیت چیه؟ واقعیت اینه که من بهت هیچ علاقه‌ای ندارم. واسه همینم خودم رو ازت دور نگه داشتم. من عاشق هستم ولی عاشق هانیم. از کدوم فریب برام حرف میزنی؟ من تو رو اصلاً فریب ندادم، بلکه تو خودتو فریب دادی. فهمیدی؟
بریم هانی. تو راست گفتی. من دیوونه بودم که تو تاریکی دنبال نور بودم. آخه از کجا میدونستم که عشق برای من تاوان بزرگی میشه. من نابود شدم. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले बेवफा तू अखा किसे होर नाल DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.